بریم سراغ بخش بعدی FL استودیو. امیدوارم که تا اینجا ویدیوهای FL استودیو رو به ترتیب دنبال کرده باشید. همزمان با آموزش هم حتما FL استودیو خودتون رو باز بکنید و هرچی که میگم و همونجا سعی کنید اجرا بکنید که توی ذهنتون بمونه. برای ورود به پیانو رول من همیشه میام روی یک کدوم از این صداهام کلیک راست میکنم و پیانو رول رو میزنم. به همین راحتی پنجره پیانو رول وا میشه. اما الان اومدیم وارد پنجره پیانو رول اسنیرمون شدیم. یعنی اگر من اینجا بیام روی یک کدوم از این نوتا، مثلا این نوت بزنم، اسنیرم به صدا در میاد. ولی من الان میخوام بیام یه دونه پیانو از اینجا اد بکنم. پیانو خود افل رو میارم و بعد از داخل این پیانو، یعنی همین افل کی که اینجا باز کردم، بیام داخل پیانو رول. حالا اینجا این نوتا رو که میزنم مربوط به همین افل کی هستش که باز کردم. ببین اول که وارد پیانو رول میشی خیلی محیط ساده ای داره. با خودت میگی الان این که اصلا آموزش دادن نداره. با کلیک چپ نوت میذاری، با کلیک راست نوتا رو پاک میکنی، میتونی از گوشه این نوت بگیری، بکشی نوتتو بلندتر بکنی، میتونی خود این نوتتو بگیری جابجا بکنی. از سمت چپ نمیشه بلندش بکنی مگر اینکه بیای اینجا از داخل ادیت یه گزینه اینجا هست نوشته allow resize from left، یعنی از سمت چپ هم اجازه بده که شما اینو سایزش رو تغییر بدید. یه چیزی که توی پیانو رول خیلی مهمه استفاده از شورتکات های. یعنی شما حتما و باید شورتکات های مهم رو یاد بگیرید تا دستتون تون بشه توی پیانو رول. حالا من چند تا از شورتکات های خیلی مهمی که خودم خیلی استفاده میکنم و مطمئنم که شما هم حتما لازمه که استفاده بکنید و بهتون میگم. اول از همه من این نوتو گذاشتم، میخوام یکی عین همین نوت از توش بکشم بیرون. شیفت رو نگه میدارم و با کلیک چپ میکشم بیرون. حالا مثلا من اینجا چند تا نوت دارم، خب، یا چند تا آکورد دارم، میخوام اینها همه رو سلکت بکنم. با کنترل A میتونم این کارو انجام بدم، یا فقط میخوام بعضیاشو سلکت بکنم، دوباره کنترل رو نگه میدارم و با کلیک چپ اینطوری میتونم انتخابشون بکنم. اینا رو گرفتم، اینا هم میخوام اضافه کنم، شیفت رو هم نگه میدارم، یعنی کنترل شیفت با کلیک چپ اینا همه رو گرفتم. دوباره میتونم دوباره همون شیفت رو نگه دارم و عین خود اینو از توش بکشم بیرون. حالا اینو کشیدم بیرون، میخوام یه اکتاو بپره بالا، کنترل رو نگه میدارم و فلش بالا رو یه دونه میزنم، یه اکتاو رفت بالا. یه اکتاو میخوام بیاد پایین، همون کنترل رو نگه داشتم، فلش پایین رو یه بار میزنم. میخوام یه نیم پرده بره بالا، یعنی یه دونه نوت، شیفت رو نگه میدارم به جای کنترل. اوکی، ببین به همین راحتی. حالا اینا همه میخوام دیلت بشه، دیلت رو میزنم، اون سلکت شده ها دیلت شد، یه بار دیگه میزنم همه رو برای من دیلت میکنه. حالا فرض کن من دارم یه موزیکی رو میسازم که گام موزیکم ای ماژوره یا همون می ماژور. اینجا همونطور که میبینید تمام نوت های مربوط به گام ای ماژور برای من روشنه. این سفیدا توی گامه دیگه. من راحتم موقع چیدن نوت هام، ملودی هام، آکوردا رو میخوام بذارم، سخت نیست که بخواد هی محاسبه بکنم. من چطوری این کارو کردم؟ ببین میای اینجا اینو میزنی، میای توی ویو یه بخش هست نوشته اسکیل هایلایتینگ، گام رو اینجا به نرم افزار میدی، میگی آقا گام من الان من گفتم نوت ای و گام ماژور برای من اینو گذاشته. خیلی خب، حالا من میخوام یه آکورد بذارم. یه راهش اینه که من میتونم بیام اینجا با کلیک چپ نوت‌ها رو بذارم. یه راه دیگه هم داره. الان این آکورد من مینوره، ببین نیم یک یک و نیم، نیم یک یک و نیم دو. کسایی که تئوری موسیقی آموزششون ندیدید این بالا کارتش رو میذارم، حتما ببینید که خیلی لازمه. یعنی این چیزای ساده و پایه‌ای رو همه رو توش کامل توضیح دادم و بعد چیزای حرفه‌ای‌تر هم تو قسمت‌های بعدیش باز به زبان خیلی ساده توضیح دادم. یه راه دیگه هم داره. من میتونم بیام اینجا یه گزینه است به اسم استمپ، اینو میزنم. اینجا برای من نوشته دو تا بخش داره، یکی نوشته اسکیلز، ملودیک استیلز، یکی نوشته کوردز. کوردو که بزنم آکورد برام میذاره. ببین مثلا من ماژور میخوام، میام اینو میزنم، اینجا میذارم، دیدی اف دیز ماژور رو برای من گذاشت. اگه دوباره بزنم دیگه از اون حالت خارج شده. یه بخش دیگه هم که داره نوشته اسکیل، مثلا ماژور، میام ماژور رو میزنم، اینجا میزنم، تمام نوت های اف دیز ماژور رو برای من گذاشت. ممکنه بگی چرا اف دیز ماژور؟ چون من روی نوت اف دیز زدم. اگر می اومدم روی مثلا نوت دی می زدم خب برای من میشد دی ماژور. اوکی،
این حالا یه چیزیه که کسایی که باز دوباره تازه شروع میکنید خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. حالا من میخوام بقیه آکوردامو هم بذارم، ولی این آکوردم یکم کوتاهه. میام اینها رو سلکت میکنم دوباره با کنترل و کلیک چپ، از این بغل میگیرم و میکشم تا اینجا، ولش میکنم، شیفت رو نگه میدارم، یکی از تو خودش میکشم بیرون، میارم ببینم دیگه چه آکوردایی میتونم بذارم. مثلا میام روی بی، ولی رو نوت بی که میام این وسطی توی گام نیست، پس اینو مینور میکنم، نیم پرده بردمش بالا. ببینیم یه نکته باحال دیگه، من میخوام الان زوم بکنم. یه راهش اینه که بیام اینو بگیرم، ولی راحت ترش اینه که کنترل رو نگه دارم و این غلطک وسط موس رو بچرخونم. به همین راحتی میتونم زوم کنم. مورد بعدی این که من مثلا میخوام این آکوردامو با موس کلیک کنم و بشنوم، نمیخوام پلی کنم که برسه به این آکورد، اینطوری خیلی طول میکشه. آلت رو نگه میدارم و کلیک راست. مورد بعدی، من میخوام اینها رو ببرم، اینو میخوام نصف کنم. خب یه راهش اینه که بیام از اینجا کاردک رو بردارم، اوکی؟ ولی راه دیگهش که باز من پیشنهاد میکنم، شیفت سمت راست روی کیبورد، اینو نگه دار و با کلیک چپ بکش، اوکی؟ حالا من میخوام اینو ببرم و بقیهش حذف بشه، اوکی؟ اوکی؟ طرف کوتاه‌تر رو حذف میکنه. خیلی خب، حالا بیایم توی یک بخش جدید از پنجره پیانو رول. من موسمو میارم این پایین، میبینی اینطوری میشه، اینو میگیرم میکشم میارم بالا. اینا چیه؟ اینا ولوسیتیامونه. ببین اینکه با چه قدرتی اون نوت داره زده میشه. الان اینا همه اینجاه. من مثلا میام اینها رو یکم تغییر میدم. ببین با کلیک چپ. حالا میخوام همش ریست بشه، آلتو نگه میدارم و میزنم، یا میتونم آلتو نگه دارم و همینطوری بکشم، همشون ریست میشه. نکته که وجود داره، شما هم ممکنه که الان با خودتون فکر کرده باشید، اینه که من الان این خطو که میارم پایین، ولوسیتی همه این نوتا داره کم میشه. من مثلا میخوام ولوسیتی این نوت فقط کم بشه. خب چیکار میکنم؟ میام اینو سلکت میکنم، آلتو نگه میدارم و غلطک وسط موسو میچرخونم، اوکی؟ یا میخوام ولوسیتی ایناها کم بشه. ببین همه این نوتا، همه رو سلکت میکنم، آلتو نگه میدارم و غلطک وسط موس. ولی ما اینجا فقط ولوسیتی نداریم. یا این بغل روی این کنترل کلیک میکنی، یه کلمه آپشن دیگه هم بهت میده. مهماشو اگه بخوام بگم، یکی پن، شما میتونی نوتاتو پن بدی. وقتی بیارم به سمت پایین میره توی اسپیکر سمت چپ، ببین. وقتی بیارم بالا میره توی اسپیکر سمت راست. یه چیز دیگه که اینجا داره این پیچه، ببین. اوکی؟ من دارم اینو پیچ میکنم. من میخوام برم این پیانو رو ببندم و بیام توی اسنیر. خب این خیلی فرایند طولانی بود که من اینو بستم و بعد اومدم روی اسنیر کلیک راست کردم، پیانو رولو زدم. از همینجا شما میتونی اینو بزنی، بگی من میخوام برم تو پیانو، بگی من میخوام برم تو هت، بگی من میخوام برم توی همین اسنیری که الان بودم. یه نکته اینجا وجود داره، میبینید که من چون توی پترن 1 هستم، داره سایه پیانو رو به هم نشون میده. میگه آقا تو روی پیانوت، یعنی داخل همین پترن، روی یک کدوم دیگه از صداهات اومدی این نوتا رو چیدی. اگه بیام داخل پترن 2 دیگه بهم نشون نمیده چون پیانوم خالیه. مگه اینجا یه اسنیر بذارم بعد بیام داخل پیانو، ببین داره سایه اینو بهم نشون میده. حالا ممکنه شما بخوای که از همینجا نوتای پیانو تو هم کنترل بکنی، میای اینجا داخل ویو و این گزینه رو فعال میکنی. الان برای من غیر فعاله، یعنی من از اینجا نمیتونم نوتای پیانومو تغییری بدم. ولی اگر اینو بزنم، ببین. خیلی خب، من داخل اسنیر داشتیم در مورد اینجا صحبت میکنیم. مثلا میام اینجا روی همین سی میخوام بذارم، مثلا اولیش همین کاتاف، میبینی؟ اینو که بزنم افکت کاتاف رو میتونم از همینجا به وجود بیارم. واو، خیلی باحاله. با کلیک راست اینجا نگه میدارم و اینطوری میبینی یه شیبی بهش میدم، اوکی؟
پیچ رو هم اینجا داریم دوباره. ببین این پیچ اینجا خیلی کاربرد داره. ببین اوکی. خب من اینا همه رو دیلیت کنم، بریم سراغ همین پیانویی که اینجا داشتیم. خب حالا من با اینم خیلی کاری ندارم، میخوام بیام داخل یه پترن جدید. فرض کنید که من با موس نمیخوام نوتامو بچینم، میخوام از روی میدی خودم یه آکوردی رو بگیرم. ببینیم چی میشه. الان اتفاقی که افتاده اگه دقت بکنی میبینی کوانتایز نیست، یعنی سر ضرب زده نشدن. خیلی راحت میتونی کنترل و کیو رو روی کیبورد بزنی و کوانتایز بشن، هم از آخر هم از اول. نکته که وجود داره، من الان میزان بندیم روی لاینه. اگر من اینو بذارم روی 1/2 و دوباره این کارو بکنم، میبینید که متناسب با اون میزانی که انتخاب کردم میاد کوانتایز میکنه. حالا من میخوام فقط اولش کوانتایز بشه، نمیخوام آخرش رو دست بزنه. خب به جای کنترل شیفت رو نگه میدارم، شیفت و کیو. دیدی دیگه آخرش رو دست نزد. یه کار دیگه که میتونی انجام بدی اینه که آلت و کیو رو بزنی، دستگاه کوانتایزر برات باز میشه. یعنی دیگه به تو یک عالمه آپشن میده برای کوانتایز کردن. میتونی بگی استارتش چقدر، به چه میزان کوانتایز بشه، طولش یا پایانش به چه اندازه کوانتایز بشه و حالا خیلی گزینه‌های دیگه‌ای که بهت میده. حالا من اینو پاک میکنم، برگردیم به همون پیانویی که اول زده بودیم. ما اینو با موس چیدیم. یه نکته‌ای که وجود داره خیلی الان کامپیوتریه. چرا؟ چون اول از همه این که همشون سر ضربه، فقط کامپیوتر میتونه انقدر دقیق سر ضرب باشه. یعنی یک پیانیست اگر زنده بخواد پیانو بزنه و یه آکوردی رو بگیره، قطعاً یک ذره تأخیر داره، نوتاش اینطوری نیستش، شاید اینطوری باشه. ببین چون به هر حال انسانه و مثل ماشین نمیتونه انقدر دقیق باشه. من میخوام اینو یه کمی طبیعی تر کنم. یا مثلا ولوسیتیامو ببین، همشون به یه اندازه، ولوسیتی البته اینجا همشون با یه قدرت زده شدن، در صورتی که وقتی پیانیست یه آکوردی رو میگیره قدرت نوت هایی که داره اجرا میکنه با هم دیگه متفاوته. حالا ما چطوری بیایم اینو خیلی سریع حالت طبیعی تر بهش بدیم و یه حالت زنده تری بهش بدیم؟ من آلت رو نگه میدارم و اس رو میزنم. یک ابزاری برای ما باز میشه به اسم استرومایزر. این میاد همین کار رو برای ما انجام میده. ببین نمیشه تایم، میبینی اولش رو چی کار میکنه؟ یکم میاد بهش دیلی میده. حالا این دیگه متناسب با سلیقه خودت باید ببینی که چطوری بهتره. من فکر میکنم الان اوکیه. الان خیلی بهتره نسبت به چیزی که اول بود. یا ولوسیتی ببین، یه سری ابزار دیگه هم داریم. ببینیم کلا اینجا که میای اینجا پر ابزاره. الان این استرومی که من گفتم اینه، میبینی که اینجا ما چی همه ابزار دیگه هم داریم. ولی حالا مثلا اونهاش که من خودم استفاده میکنم، یکی رندومایزه. رندومایز با آلت و آر میاد. من دوباره بعد بیام داخل همین پیانو، آلت و آر رو میزنم. ببین حالا ممکنه بگی که این که گرفت گند زد به همه چی. چند تا دلیل داشت که گند زد. یکی این که من اینجا گاممو بهش ندادم، ولی من کلا الان با اینجاش خیلی کاری ندارم، خیلی هم خودم استفاده نمیکنم راستشو بگم. اینو خاموش میکنم، میام اینجا. ببین ما اومدیم حالا ولوسیتیمون رو از اونجا کمی به حساب طبیعی ترش کردیم، ولی هنوزم اگه دقت کنی کامپیوتریه، خیلی تر و تمیز، همشون با فاصله های یکسان ولوسیتیاش تغییر کرده. من میخوام بیام ولوسیتیمو از اینجا یه کمی، میبینی با این ولی که اینجا نوشته تغییر بدم. ممکنه بگی که آقا این تصادفی این کارو کرد. اوکی، حالا من میخوام یه جور دیگه تصادفی این کارو بکنه. اینو بزن. میبینی؟ خیلی خب، میرسیم به این تیکه. اینجا ما 3 تا نکته داریم. یکی رنگ. ببینین الان روی این سبزه که کلیک کنم بهم 16 تا رنگ میده. ما همیشه داریم این رنگ سبزشو میذاریم. خب میتونی آبی بذاری، صورتی بذاری، زرد بذاری. خوشگله دیگه، کاربردی نداره. شوخی کردم، کاربرد داره، خیلی هم کاربرد داره. البته خیلی استفاده نمیکنن، راستش خودم هم استفاده نمیکنم، ولی کاربردش رو بهتون میگم که چیه. و یکی هم این 2 تا گزینه‌ایه که اینجا داریم که میتونید فعال یا غیر فعالش بکنید. خب اول بیایم من این 2 تا گزینه رو بهتون بگم.
اول از همه این که مهمترش این اسلایده، یعنی این پایینیه. من بیام داخل یه پترن جدید، اینجا یه نوت میذارم دوباره. حالا من یه نوت دیگه اینجا میذارم، از روی این نوت میره روی اون نوت، خیلی طبیعی. حالا من میام اینو پاک میکنم، اینو فعال میکنم، اینو میذارم. ببین تش علامتشو گذاشته. ببینیم چی میشه. اوکی، سر میخوره میره توی اون نوت. حالا ممکنه بگین این یکی چیه؟ من میام دوباره رو اینو خاموش میکنم، اینو روشن میکنم. من میام این نوتو اینجا قطع میکنم. حالا ببینیم چی میشه. میبینید چی میشه؟ اولش با نوت قبلی شروع میشه. حالا رنگه چیه؟ ببینید من میام دوباره اینو همین حالت اول روش میذارم. حالا من میام دوباره این دفعه روی رنگ مثلا این بنفش یه بنفش میذارم. خب اینو خاموش میکنم، این الان اصلا پاکش میکنم. این بنفشه رو میام اسلاید میکنم. اوکی، اصلا کار نمیکنه. در حالت عادی بنفشه پلی میشه، اما روی سبزه عمل نمیکنه. کی عمل میکنه؟ وقتی من اینجا یه نوت بنفش داشته باشم، روی همرنگ خودش این کار میکنه. میبینی؟ کاربرد این رنگ فقط این نیستش. شما میتونید مثلا ملودی که میچینید، یه بخشی از ملودیتون رو با رنگ بنفش بچینید، یا اصلا یه چیز دیگه. شما میتونید آکورداتون رو با رنگ سبز بچینید، ملودیتون رو با رنگ بنفش بچینید، نوت‌های بیستون رو با نوت قرمز بچینید و بعد بیایید از اینجا توی بخش select by color بگی که آقا مثلا فقط نوت‌های بنفش من سلکت بشه، فقط نوت‌های قرمز من سلکت بشه. همه چیزای مهمش رو بهتون گفتم. یه سری چیزا هستش که خب قطعا من همه اینها رو نمیتونم بگم چون خیلی زمان میبره، ولی مثلا این چون باحاله بهتون میگم. استایل کیبورد منو میبینید روی حالت مدرن الان. خب میتونم کلاسیکش کنم، میتونم بیام مثلا دارکش کنم، خیلی گنگ شد، بعضیا اینطوری دوست دارن. میتونم بیام میبینی الان من همه نوتام روشون نوشته، نوت مثلا فا، نوت ر، نوت دو، چون گذاشتم روی آل نوت. میتونم بذارم روی روت نوت، ببین فقط نوتای روتو بهم بگه، یا میتونم کلا همشو بردارم. اینا مثلا چیزایی هستش که توش بگردید دیگه خودتون پیدا میکنید. من دیگه خیلی روی اینها وقت نمیذارم. اینم از پیانو رول. پنجره بعدی احتمال زیاد پلیلیست باشه که در موردش صحبت میکنیم. حتما با آموزش‌ها بیاید جلو. آموزش‌های قبلی رو که احتمالاً دیدید، که الان اینو هم دیدید، اینو هم که الان دیدید، تمرین بکنید، با FL Studio کار کنید. خودتون هم برید تو این پلیلیست یکم بگردید، باهاش کار بکنید و اینها. منم آموزششو میذارم که دیگه کامل مطلب براتون جا بیفته. خیلی خوب، امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید و براتون مفید بوده باشه. مطمئنم که مفید هست. تا ویدیو بعدی میبینمتون.